ستاره الان دقیقا کار این آقا تو باشگاه شما چیه؟ هفته 3 جلسه میاد باشگاه، کیس خوب ازدواج شروع میکنه، پسرهایی که میخوان زن بگیرن و فایل میکنه. بعد این هفته 3 روز میاد باشگاه، یه ذره روی گله خودش وقت نمیذاره تمرین کنه. معیارهای اخلاقیتون رو لطفاً بفهمید. بله، مهربون باشه، آروم باشه، پرشر و شور نباشه، خانواده دوست باشه، با خواهران بسازه، مادی هم نباشه. اینا همه دنبال پول و پله بودن؟ خیلی، خونه و ماشین بعد به نام میزدی. آخ، سنش خیلی از من بیشتر نباشه، خیلی از من کمترم نباشه، دنبال مهاجرت هم نباشه. اینا همه دنبال پاسپورت و... بله، دو تابعیتی، بعدم بچه بعد اون بر به دنیا بیاد. مهریه عجیب غریب نخ... اینا مهریه نجومی و سال میلادی و اینا. نه دیگه، جدیدن مود شده، انوز خودشون طلا میخوان. ستار تو الان مهر خانومت چند سکه هست؟ 7 سکه. علکی؟ نه. بچه از گولش زدی؟ نه، عشق. حتی من خواستم بیشترم مهرش کنم، خودش نخواست. عشق آقا من یک کیس عشق، من دقیقا مثل ایشون میخوام. مورد وی آی پی بود، بعد خیلی معطلش بشی. آقا من الان با این بچه‌های تو ویژگی‌ای گفتم تو کدوم یکی از دوکنای شما قرار میگیرم؟ من موردم خیلی خطرناکه، من میترسم یه بلایی سر خودم بیارم. تو هیچ کدوم زونکنم، مورد شما امرجنسی ج پ پ. یعنی چی؟ جیب خالی، بزرگی فرمودا. آقا نه، بعد نیستون کلا، نه بعد عکس دارید نشونم بدین؟ شاید یهو یکی رو دیدم دلم سر خورد، از یه سری از شرایط گذشتم، جز خط قرمزم که مهاجرته. ما دنبال ظاهر نیستیم، معیار اخلاقی واسمون مهمه. بعدم روز معارفه اون موقع عکس رد و بدل میکنین. شما خودتون متعهد دیگه. من که دنبال اینم که آدم ها رو برم وز کنم، بعدم کیس مناسب هنو برای خودم پیدا نکردم. رزم کنه اون اینه. بانو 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 مرجان کاملی، ما در مأموریت در حال انجام، من الان نزدیک سالارم، خیالتون راحت باشه، میارمشون سر قرار. قربان شما. سلام، منو ببخشید دیر کردم، معذرت میخوام. حالا مثلا چه کار ضروری داشتی نمیتونستی یه ساعت صبر کنی؟ پدر، مسئله نفسی رفتن و برنگشتنه. چی شده؟ چیزی نشده، منم که همیشه دیوونه برق چشمای شما. من الان باید برم بالا با این صاحبونه صحبت کنم، مهلت بگیرم، پول جور کنم، اون وقت تو واسه من شعر میخونی؟ مثل یه قله پشت کوه هم میخوام بایستم پدر، این اجازه رو به من بدین. اگه من الان به کار شما نیام، پس تو این زندگی به چه دردی میخورم؟ هر سلام بیریم بالا، حرف نمیزنی، جیک نمیزنی، میشینی یه گوشه، گوش میدی؟ من باید اینو راضی کنم. با بیافرین. اومدم از شما درس یاد بگیرم، امروز اومدم از سالارم آموزش ببینم، یاد بگیرم. آره تو بینم کوره را به رفتن من بینم. شما ندیدید، امیدوارم هیچ کسی دیگه هم تو زندگیش نبینه، ولی من ذره ذره آب شدن پدرم رو دیدم، خورد شدنش رو با چشمام دیدم، برای اون آجرهایی که دونه دونه ریخت. ببر. سلام. سلام علیکم. افسر جان، جناب رضوانی سردرد گرفتن. نه آقا، خواهش می‌کنم. بذار بگم بابا، واسه چی ممانعت میکنی؟ چرا جلوی منو شما داری میگیری؟ آقای مهندس، این مرد صبح تا شب دنبال جور کردن پول خونه بوده. این مرد کلیه نداره، کبد نداره، معده نداره، پان نداره، هیچی دیگه نداره، فشار نداره. فشارو بزن ببینم. چشمام نمیبینه. خوبه، من دهنه تو منو تو میریم خونه تنها میشیم. جناب رسیخ، اجازه بدین شاید بتونم کاری بکنم. من دیدم تو رفتی مسافر کشی، من میدونم تو اضافه کاری میکنی. نهای خورمولت برم، چرا به من نگفتی؟ میدونی چرا این کارو میکنه؟ به قادری که نداره 250 گرم گوشت یخ کرده واسه ما بگیره. اینه دلیلش، عاشق اینه که منو تو ماد کنه تو زندگیش.
برای من اتفاق افتاده، مورد بوده، منم خواستگار داشتم. اما من گفته تو برو اینجا وای نسا، تو بابا پولدار نیستی. من بابا کم پولم نیستم، من بابام نداره، من بابام فقیر. آقا رسانی میفهمی اینو؟ الو لطفا از مالی پیگیری کنیم. من گریه های شبو نتودیم. خانم این چکه آقای مهندس راسخو بفرستم بالا، من میخوام روش دستور بدم. نه وز کنین به مالی. پدر جان شما با این عینک میبینید؟ این چیه؟ این از کجا آوردید؟ اونو خدمتتون میگم، فقط شما قبلش به من بگین شما با این یه شیشه میبینید؟ اینو با دوتا شیشه هم نمیشه دید. این چیه؟ دیگه اینجوری نگید دیگه پدر، با دوتا شیشهش که میشه دید. پدر این اولین عینک پیرچشمی شماست. خب پدر این عینک با دوتا شیشه معنی پیدا میکنه. پدر من همین عینکم، میخوام ازتون خواهش کنم شما و مامان بیاید با هم مهربونتر باشید، جفت شیشه چشمای من باشید. پدر به هم نپرید، با هم بپرید. ارسلا من با مادرت قهر نبودم، رفتم آشتی بکنم، مادرت آشتی نمی کنه. شما بگو بله، بقیهش با من نوکرتم. ببین اینه، زنگ زد خودش. الو مادر من، تنهاتون میذارم، تنهاتون میذارم تا همه حرفای عاشقانه دنیا رو مادر با هم بزنید. به هم نپرید، با هم بپرید. الو بانو سیف عزیزم، در خدمتم. ارسل من خودم فامیلی دارم. بله بله خانم کاملی عزیز جانم. خاله بیا کارگاه یه سری جنس سفارش دادم، تا نیم ساعت دیگه هم میرسه. من دست تنهام نمیتونم. ای خاله تنهای من، چقدر تنهایی. میرسم خدمت. چشم چشم، خداحافظ. پدر جان مسیر تغییر کرد، چنجش کردم. با مادر حواستون باشه، میله ها رو صفر بگیرین ها. حرکت کردیم. میکنم ازت دو دقیقه وایسا گوش بگیر حرف منو، بعد هر چی تو بگی. چشم چشم.
آقا اشتباه بوده؟ آره منم قبول دارم اشتباه بوده، من اشتباه کردم، ولی هرچی اشتباهه کار رفیق نابابه. عزیز من شما که نمیدونی من 10 بار بهت گفتم نزار خواهرت اینا بلندشن بیان اینجا. خب همین میشه دیگه. آقا مازیار منو فریب داد، مازیار منو فریب داد، مازیار از اول زندگی از اول جوونی هم منو فریب میداد، هی میخواست به زور منو سیگاری بکنه، نشدم. به زور میخواست من ترک تحصیل بکنم، زمان تحصیل نکردم. به خاطر کی؟ به خاطر تو. خرابش نکن، از سن و سال ما گذشته دیگه این حرفا. نکن این کارو عزیز من، رها کن این گند دماغی رو. الو دایی، زود خودتون رو برسین دم کارگاه خاله شعله، که درد سر افتادین دایی. مورد ناموسیه. شما منقدر تمارز نکنا. تمارز چیه خانم؟ من از صبح تا حالا چپ و راست شدم لیه لیم. بابا این چه وضعیه را انداختین تو این سن و سال؟ آخه من برم به مردم به غریبه ها چی بگم؟ بگم دوتا مرد خرس گنده با زناشون قهر کردن، خونه هاشون رو سوا کردن؟ ای وای، ما خونه رو سوا کردیم؟ ما که برای وز کردن تشریف آوردیم، بعضی ها برای فز کردن هستن اینجا. خواهش میکنم شما یه نفر چیزی نگو. آدم دنبال زنش تو خیابون میفته متلک میگه، این راه آشتی کردنه؟ از اولش هم معلوم جاسوس دو جانبه ای. آخه وقت دختر شوهر دادنتونه، پسر زن دادنتونه، برادر داماد کردنتون که هست. بفهم دست شما درد نکنه. خیلیش میکنم میشه. خیلی زحمت شد، اذیت شد. من سخت شد برات. بفهم خودش خیلی من بفهم. من بعدم میخوام. خانم آشخانی رو بگو دیگه. بگو یک کدر آقا دیگه حرف بزن. دایی جان من الان قصد ازدواج ندارم. دایی جان کسی هم قرار نیست الان به شما زن بده، شما فقط سکوت کن. آقا من الان این اینجای معذبم، بلند میشم چپ و راستش میکنم. بچه هست دیگه. این بچه هست؟ این بچه تون اگه زن گرفته بود الان بچهش استوار بازنشسته بود. عذر میخوام. سلام خانم مهندس. سلام آقا. ببینم این دستگاه حضور و غیاب تعمیر شد؟ بله اومدن تعمیر کردن. چی شد؟ جناب امرتون. خانم آشغانی بودن؟ نه خیر، خانم شریف بودن. خانم خیلی حساب میبری نه؟ شما هر رئیست حساب نمیبری؟ عوض میخوام اتاق مهندس راسخ و مهندس سیف طبقه چندومه؟ برو طبقه 2 اتاق اجرای احکام. 2 اجرای احکام؟ آره. واقعا رئیس بودن؟
خانم ستوده، خانم ستوده. بله. این سرکار علیه خانم شریف کی تشریف میارن؟ من هزار و یه رقم کار دارم، ما رو معطل کردی اینجا. بفرمایید خانم. خانم دکتر رفیقی با من تماس نگرفت؟ نه هنوز تماس نگرفت. این جلسه من یکم طول میکشه، بعدش آقایونو بفرست داخل. چشم. چی؟ خانم مرکل مثل این که رفتن سند همکاری رو امضا کنن. مهندس، خانم واشقانی چند بار زنگ زد به داخلتون، شما نبودین، گفت شما مهندس سیف 6-7 بار باش تماس گرفتین، باش کار داشتین، قرار بیان واحد ما. من چه میدونم؟ یه بارم زنگ زد گفت شما مهندس سیف 6-7 بار رفتین دم در اتاقشون تو این 2 ساعتی که ماموریت بودم، قرار درخواست بدین که منتقلش کنن واحد ما. به تو چه ربطی داره؟ آخه یه بارم اومد دم اتاقم گفت 10-12 تو پیغام از شما مهندس سیف داشتن، قرار پرونده‌ی جدید واحدو بهشون بدین. من نمیفهمم چرا سوزن رو واشقانی گیر کرده، نقشه چیه؟ نه کسی قرار از واحد ما بره، عضو کسی قرار بخواد، چیزی شده، اتفاقی افتاده. خانم واشقانی از کسی چیزی گفته؟ چرا ته تمام جملاتت واشقانیه؟ نقشه چیه؟ نقشه ای ندارم، خودش گفت که ظاهرا شما 6-7 بارم پیجش کردین از طریق بلنگو که بیان واحد ما. نگران واشقانی شدی پوارو؟ غلط نکنم برنامه داره بیاد اینجا، جای یکی از ما رو بگیره. بابا واشقانی 12 ماه سال یک بارم نمی اومد تو این اتاق، حالا این مهندس راسه کجاست؟ مهندس سیف کجاست؟ از این اخلاقا نداشت. این همکارتون از این آدم های زیرابزنه؟ نه بابا، بیشتر سرش کار خودش بود. از این آدم های جوگیره. اینجوری به نظر نمی رسید آ. با اعصاب رو مخمونه، ای زنگ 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 اعصابمون رو خرد کرده. از این سمج تو مخیاس. بنده خدا خیلی مظلوم بود. آقا لطفا تکلیف رو روشن کنین، بالاخره نمره قبولی میگیره یا خیر؟ باشه پس من منتظرم. خدا من نمیرم. با رانت اومدی، با رانت اینجا نمیتونی بمونی. من تکلیف شما رو روشن میکنم. دست به من نزنید، دست به من نزنید. اجازه بده من تکلیف ایش رو روشن بکنم. اجازه بده، اجازه بده. احترام خودش دست خودش نگه نمیدونه. اینجا بکن، بکن. من نمیذارم اینجا، حق منه، من بچه اینجا. این امپراتوریش میخواد اینجا به بابو کنه، من نمیذارم. بلاب کن، بلاب کن. دست من چی شده؟ آب خوردن دادیم اونجاست که عکسای اینا گذاشتن. سلیقه هم ندارم از خودشو در آوردن. وای شله، چرا این پیرزن پیرمرده دستشون قلب تیر خورده است؟ من میگم ترهامو دزدیدن، تو میگی چرا دست این پیرزن پیرمرده قلب تیر خورده است؟ یعنی قلب تیر خورده تره توه؟ واقعا انتظارشو نداشتم شله. مرشم از که متوجه نیستی، تلاش شبانه روزی منو برداشتن بردن، فرمولامو دزدیدن، زندگیم از دستم در رفته. شله، شله ها، چه چه شب رو میاد؟ قرار بر تو بگی. آها اله پچون، عزیزم جونم. خانم کاملی کار هست؟ نه عزیزم، خواستم بگم یه روز از با هم یه قراری بذاریم، یه کافی شاپی جایی بریم با هم صحبت کنیم. بله چشم، با اجازتون. فعلا خدا نگهدار. به سلامت. خدافظ. کیف کردی سیاست و صمیمیت و آره همین روزا با همین روش سر این ماهکی‌ها رو با پنبه می‌کنی. آره خب شله جون، یه سمینار سیاست و صمیمیت باید برات برگزار کنم، بلیطاشم خودم می‌فروشم، مطمئن باش سولدات هم میشه. آره منو مسخره کن، ریشخندم کن، حق داری، من که کس و کاری ندارم. اگه پشت و پناهی داشتم میومد حق منو میگرفت، یقه این ماهکی‌ها رو میچسبید. میخوای یالوش یه چیت که آب بخوری یه نفس بگیری؟ شعله تو که کسی رو نداری، اگه داشتی که اینجوری فرمولتو توی شیرینی پزیه دیگه دست به دست میکردم، پول ازش درآوردم. شانس نداری که، مگه نه یه یار و غمخواری داشتی؟ یه خواهر داری اونم اینقدر بی عرضه، یه کمک نمیتونه به من بکنه؟ تو لم میکنی اینقدر حرف میزنی؟ یه داداشم دارم که از اون بی عرضه تر، نمیتونه یه زن بگیره، انگار من میخوام برم زن بگیرم. همه کار و بار اینا رو دوش من، نه کاری، نه خونه ای، نه زنی، نه زندگی. ما همه بی عرضه ایم، همه، فقط از دار دنیا. من یه شوهر با عرضه دارم، اون طفلکم وقتشو نداره که بره حق و حقوق منو بگیره ببینه اونجا چه خبره. که خانم بدبخت، خانم تنها، اصولی بدشانسی و بیچارگی. خیلی خوب، من خودم میرم به این ماهکی ها حرف میزنم ببینم چه خبره. بی خود؟
مگه من مرده باشم یه دونه خواهرمو بفرستم تو دهن شیر؟ اصلا فکرشو از سرت بیرون کن بفرستم تو اون لونه زنبور، اصلا و ابدا. دم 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 بیا تو باسه دستتو بده من نخوری زمین. بیا بشین. آخ دستم بشکنه، گوشه درد میکنه. خدایا این چه وضعیه منو تو توش گیر انداختی؟ چرا من؟ چرا اینجا؟ اصلا چه بدریه تو به من داری؟ ولم کن، بذار بیمیرم، بذار با حال خودم بیمیرم، برم به کی بگم بعد یه همه سال بیرونم کردن از اداره؟ به زنم بگم، به بچم بگم، به کی بگم؟ دای شکر، خدا شکر، چه پدری به من دادی؟ چه پدری دادی؟ نوکرتم، من میدونستم تو مردی، مرد، من میدونستم تو از دل آتیش مثل سیاوش درست میای بیرون. ممنونم ازت پدر. برد، اعتبار منو برد، آبروی منو برد، کار منو برد، زندگی منو برد، میز منو برد، حق منو برد. این دوزه، کسی که اینجوری عمر منو میبره، زندگی منو میبره، حق منو میبره، این دوزه. من اینجوری با حال خودش ول نمیکنم. فقط این قضیه بین من و خودت بمونه، شعله از این ماجرا ملتفت نشه تا من تکلیف این لاله شریف مشخص کنم. داره چرا داد میزنی؟ میگم بیام ببرم ببندنت ها؟ این کارا چیه میکنی؟ تا کی منو تو بعد تاوان لاله شریف بس بدی؟ ها؟ سیف ببینم شیشه رو بده پایین ببینم جلال سیف شیشه بده پایین. خجالت بکش خانم، خجالت بکش، برو به زندگیت برس، من خودم نامزد دارم. تو خجالت نمیکشی تو همه دانشگاه برو منو بردی؟ خانم برو پی کارت، برو از پرواز جا نمونی، برو پی کارت. چرا آخه آخر فارغ التحصیلی؟ شیشه رو بده پایین ببینم. مگه حرف ناحق زدم؟ پول دادی از اساتید نمره گرفتی؟ بازم میگم خجالت بکش، این کارا تاوان داره ها. ما همین الان هم داریم تاوان کارهای شما رو پس میدیم. رفیق من از زندگی انداختی، از خواب انداختی، از خوراک انداختی، بدبختش کردی، با نامردی نامزدیتون رو خراب کردی. ما باید میکردم دیگه، چیز مهمی نیست که. در باغ سبز، وعده سر خر من، همه تون همینطورید. البته شما کار اشتباهی نکردی، شما باید بین مازیار و فرنگ یکی رو انتخاب میکردی که البته کار درستی کردی، فرنگ رو انتخاب کردی. مازیار که شانزلیزه نداره، مازیار که لوور نداره، مازیار که برج ایفل نداره، خیلی کار خوبی کردی. اینطوریه، اینطوریه، این خط، این نشون، بچرخدا بچرخی. حالا برای من خط نشون نکشی ها، برای من خط نشون نکش خانوم. هیف که ناظر دارم، مگرنه جواب تو میدادم. چه صفت همینی میخواستی؟ هم خودت بیچاره کردی، هم منو؟ دلو بهت گفتم نکن، این کارا رو کردی، داغون داغون تر کردی. ببین نتیجه چی شد؟ چی شد؟ مگه به تو آسیبی رسید؟ منو بدبخت کردن، من یه ترم تعلیق شدم، من یه ترم تعلیق از تحصیل شدم. درش میکنی این قضیه رو؟ بس کن دیگه، میخوای کلا اخراجت کنم؟ خیلی تند رفتن دیگه، ببین باش چیکار کردم. آخه یه ترم تعلیق، آخه یه ترم به یه چیزی میکرد. شانس آورد کلا اخراجش نکردن. شیش تا استاد ازش شکایت کردن، هر جا رفته نشسته یه مش دریاری گفته فلان استاد من با 10 تومن خریدم، بیسار استاد با یه نیم سکه خریدم 6 تومن. دکتر قطبی هم شاکی بوده که چرا این حرفا رو زده، فکر کرده ما مفتیم که با 10 تومن خودمون رو بفروشیم. این راجع ما چی فکر کرده؟ چرا گفتی 10 تومن؟ خب یه دونه سکه میشو 14 تومن سرراست حساب می‌کردید. من حرف ناحق زدم آقا، هر جا دیگه هم بشینم میگم
حرف بی رب نزدم، حرف حق زدم، پای حرف من وای میستم. باشه وسایلاتو جمع کن برو دانشگاه بیرون، تا سه ماه دیگه پاتو اینجا نمیذاری. فکر کردی اینجا بازار طلا فروشا؟ برو آقا، برو عزیز من. استادی که با یه دونه سیگار، با یه نخ سیگار نمره میده، آقا تکلیفش رو من نمیرم. چم بگم؟ تهمت نزن، دروغ نگو. این کارا رو کردی؟ دو هفته تعلیقت کردم، حالا بعد دو هفته برم گری سر کارت. من بدبختیم کم بود، بیچارگیم کم بود، تو باید اینا رو بهش اضافه میکردی؟ حتما من باید برای تو توضیح بدم تو چه افتضاحی گیر کردم. بلند شدم رفتم دفتر اون صابخونه، برای یه چک گردنم رو کچ کردم. اون بچه بدبخت من بلند شده اومده اونجا، اونجا رو به خاک و خون کشیده که دو ماه وقت بگیریم. واچی تو بازیت گرفته برای لاله شریف پرونده درست کردی؟ الان پرونده تعلیق تو مهمتره یا خونه خرابی من؟ حتما باید بهت بگم چی کار میخوام بکنم، حتما باید بدونی. میخوام کلیه منو بفروشم. ای خدا یکی کلیه منو بخره. ای پدر، کوه غم پدر، دشت درد پدر. اون وقت تو به جای اینکه به من کمک بکنی شدی قوزه والا قوز. حالا هم بلند شو برو بیرون یه چرخی بزن یا یکی میرسی. ارسلان هم که کارش حساب کتاب نداره، میاد همه چیز لو میره، اون وقت یکی باید بزن جمع. میسازمت پدر، نمیذارم کمرت خم شه، من نمیذارم بشکنی، نمیذارم. ماشین ندارن خانم باشقانی، در بس گرفتن زمین. تورج خان، خیلی خوشحالم که عروسی شما قبل ماه. ماه؟ بله. ما یعنی شما کی؟ من و شادی خانم سیف. کت شلوار دامادیت هم سفارش دادی؟ اگه مهندس سیف. مهندس سیف خیلی دور از جونش. شما فعلا به این پروژه‌ای که بهت مول شده فکر کن، روی این متمرکز باش. بله. ببین سعید، این رئیس ادارتون خانم شریف؟ بله. چی جور آدمیه؟ چیزی شنیدین؟ حرفی زدن درباره شما؟ میشناسینشون؟ دیدینشون؟ کاری باهاشون دارین؟ اتفاقی افتاده؟ چیزی شده؟ اگه خیلی گنده دماغه، انگار از این آدمای از خود متشکر. نه، خیلی سرسخت و جدی ان تو کارشون. خیلی اهل هنرن، خیلی اهل کارن، حاشیه ندارن، چند سال ایران نبودن، تنهایی گوشه‌گیریشون کرده. شما تن مجرده؟ پیش خودمون بمونه، مجرد شدن. تایی تو چرا اماره مره داری؟ این اطلاعات همه چرا دسته؟ نه، من یکی از آشنامون وکیلشون هم واسه اون میدونم. اگر این خانوم باشقانی شریف قصد ازدواج داشت، من خواستگارم. پس خانوم باشقانی چی؟ پشیمون شده؟ اتفاقی افتاده؟ کسی حرفی زده؟ چیزی گفته؟ میخواین زمین بزنم بگم نه؟ یا آقا، شاید ایشون اومد ایشون منو نپسندید. آه بله، اون که احتمالش خیلی زیاد. ببین سعید، اگر قصد خواستگاری من از این خانوم باشقانی نه شریف، آفرین، جدی شد، میخوام پروژهشو تو ببری جلو. باشه شش. من قرص بامیه میخوام. چی میخوای؟ یه لحظه گوشی، من یه جلسه دارم. این خانوم شریف که اومد باشقانی. آفرین، من برمیگردم. من نمیخوام، دوست ندارم، من شیرکاکام نمیخورم. دیگه دارم منظورتو نمیفهمم از این کار سروش، خیلی بیادبی. من نمیخوام، دوست ندارم، من گرسنمه. خب میوه هاتو بخور. نمیخوام، دوست ندارم، ترسم اینا رو پرد میکنم. خب سعی چرا جواب من نمیده، اینقدر پدم میاد. پاستیلاتو بخور. نمیخوام، دوست ندارم، به دندونام میچسبم. مامانم چرا جوابمو نمیده؟ دیگه داره خوشم نمیاد. این جواب نمیده، اون جواب نمیده. پول خورش تو بخور. نمیخوام، دوست ندارم، شوره. من از اون چتر کوچیکا میخوام. چتر کوچیکا چیه؟ اون جلهای رنگی با بستنی بارسلون رفتیم خوردیم. کجا رفتی؟ کافی شاپ دوستش، عمو سعیدم اونجا بود. سانشاین خوردی؟ من خوشم سانشاین میخوام. ماما سلام، من دارم سروش رو میبرم کافی شاپ، این لچ کرده منو کلافه کرده. بیا پایین برو لباساتو عوض کن. جون میریم ساشان خوری. آروم بیا. ساشان خوری. میریم ساشان خوری. میریم ساشان خوری. ببخش معطل شدیم، الان دیگه میاد، تلفنشون ضروری بود. نه خواهش میکنم، منم دیر کردم. اصلا از صبح هر جا میرم یا خیلی زود میرسم یا خیلی دیر میرسم. برلاقه کاملی خیلی مشغلشون زیاده.
بله، مهندس سیف و مهندس ساسخ گفتن که ایشون یک سر درگیر سفر هستن و مشغول بیزنس و کار و اینکه راحت نمیشه تو ایران پیداشون کرد. بله. ولی من خیلی خبر ندارم، فقط میدونم که میخوان تشکیل خانه بدن. ایشون یه مدت هم ایران نبودن، نروژ شرکت و اینا داشتن، بعد دیگه جمع میکنن برمیگردن. الانم تو کار صادرات و وارداتن، یه چند تا مؤسسه خدمات و تشریفات و رستوران و اینجور چیزام داره. آها. ماشاءالله دستشون هم پره. من فکر میکردم اینا رو من باید به شما بگم. خوشم نمیاد زنگ میزنم جواب نمیدی. سروش لش کرده، دارم میبرمش کافه سانشاین بخوره، اگه تو هم خواستی بیا. من سانشاین نمیخوام، بریم خونه. سروش قرص نمیخورم، نمیام، نمیخوام خوردی ها امروز. من گرسنه نیست، بریم خونه، من مامانم میخوام. از ظهر تا حالا منو خسته کردی، هی میخوام نمیخوام. الان دیگه اومدیم، باید بریم. که پژمردگی و دربدری پدرمو ببینم، با گوشام صدای دردشو بشنوم و هیچی نگم، میشه همچی چیزی؟ شادی؟ اون پسره ارسلانه؟ ارسلان شده. بابا رنگ به صورتت نمونده، چه اتفاق افتاده؟ گریه نکن شادی، تو نگران من نباش، دنیا اصلا اینقدر هم ارزششو نداره، هیچی اصلا اینقدر جدی نیست، یه ملاقات ساده بود با خدا. ما همیشه اینجوری درد دل میکنم، من پول بابامو جور میکنم خیالاتت راحت بشه، هیچی نیست. شادی منو نگاه کن، هیچ اتفاقی نمیافته، همه چی ردیفه، امید داشته باش. وقتی یه دونه گندم میشه هزار تا دونه، حال کن با زندگی. در ضمن تو مثل من آدم تنهایی نیستی، تو جفت داری برای خودت. الان ما زنگ میزنم به سعید، میریم کافه میشینیم یه هوایی میخوریم. زنگ نزن. تو نباید پاسوزه بابام بشی، من خودم میشم، تو باید عروس بشی، دایی باید دوماد بشی. شادی واقعا سعید میخواد تو رو بگیره، داره مسخره بازی در میاره. بس میکنی؟ به به
عجب شبیه امشب. بالاخره میخواین عروس داشتیم بابا. چه شود؟ ایشون به پسندن نصف راه رو رفتن. مهم اینو ببینیم کی این آقای همه چی تموم رو میپسنده که از فضل و فتوحات جهان هیچ هم نداره، هرچی پرچم پیروزی و مدال افتخاران بوده تو دست رو سینه داره. نه فرمایی، ما هرچی داریم زیر سایه بزرگترها و از صدقه سر شما بوده. حالا کیه بایش لعبه گرفته که ایشون کپکش خلوص میخونه؟ چه دختر خانومی، از هر انگشتش یه هنر میباشه. نه فرمایی شده خانوم، عروس خانوم دستی به امضا و پرونده دارن. خودتو جمع کن دیگه، نزنه میبوزیم نقدر ببریم بازی و بامده رو. چی داری برای خودت میگی؟ پرونده و امضا کدومه؟ ما دلمون میخواست عروسمون با سلیقه و هنرمند باشه که خدا رو شکر هست. نخیر خانم، مثل این که اشتباه به سمون نظرتون رسوندن. عروس خانم مهندسن، از کارمندان خدم اداره خود مایم هستن. نه اله کارمند نیست، هنرمند و قناد آشپزه. جواهری در قصر رو مگه این یه همزبون میخواد یار میخواد ندورش؟ بله در واقع یه بالی برای پرواز. ما قرار مدارامونو با عروس خانم گذاشتیم. انقدر ساکته؟ اتفاقا مورد ما خیلی زبر و زرنگه. مال ما خیلی آروم با وقار. خانم مهندس خیلی تر و فرز هستن. الهام خیلی بیزبون و مظلومه. عوضش واشقانی خانم خیلی با سیاست و با جربزه هستن. بله من خیلی نگران شما هستم، یه پلو به پلو شد تن نگیری. خب یه تکونی بخور یه حرکت. ببن بس کن، من دنبال اینم از نامزد سابق جنوبالی آتو در بیارم، تو نشستی اینجا برای تورج میخوای زن بگیری؟ یعنی اسکندر پیش این لاله شریف مظلومه. و این بی وجدان خجالت نمیکشه؟ این آقایی که نمیدونم از کدوم دنده بلند شده حواس زن گرفتن زده به سرش نظر نمیده؟ بالاخره غفور خان ما هم دل داریم، ما هم دوست داریم سر سامون بگیریم. نظر تو؟ من هر دوتا رو دیدم و عذرخواهی میکنم، نپسندیدم. نپسندیدی یا نپسندیدن تو؟ موردی که من پسندیدم همه این کمالاتو داره. مهم پسند شما نیست؟ میشه بفرمایید این پریزاد خوش اقبال کیه که ما هم بدونیم؟ شعله جان خیلی هم غریبه نیست؟ ما آشنایی با کمالات و همه چی تموم دارو برمون داشتیم، نمیدونستیم شعله. البته جلال خان و آقا مازیار بهتر میشناسنشون. ما یه مورد داشتیم که مورد پسند میرزا قشمشم شما قرار نگرفت. زهره جان یکم بیشتر فکر کن. حالا یه همچین بانویه که شما تعریف میکنید با این ویژگی ها، اگه ما قبل شما میدیدیم خودمون گرفته بود. تجه فراش خیلی دوست دارید؟ الان هم دیر نشده ها، تعارف نکن برو بگیر، کک منم نمیگزه. شما حرف زدن بلد نیستی، حرف زدن هم بلد نیستی. آقا ببند. حالا این که شوخی بودش، ولی تورج جان میخوای بگی این دختر شاه پریان که هی میگی ما هم میشناسیمش کی هست؟ بله بله، خانم لاله شریفتون. آجام اولاغه. وای خانم شریف عالیه، انقدر خوشم میاد زنده ایمشه. من میدونستم این پسر تای کار خیلیشم شر. یه موقع هایی این جمله خیلی ترسناکه. یه چیزی میخوام بگم پیش خودمون بمونه. چقدر این جمله مسئولیت سنگینی رو به دوش آدم میذاره. وقتی یه کسی بهت اعتماد میکنه و رازش رو بهت میگه و یا حتی تو ناخواسته یه رازی رو میفهمی و میدونی فاش کردنش برای دیگران چطور میتونه زندگیه نه فقط یک نفر بلکه خیلی ها رو تحت تأثیر قرار بده، مسئولیتت سنگین تر شه. حواسمون به راستای دیگران باشه. بیاین فکر کنیم به این که راز آدم ها میتونه راز ما باشه. بیاین نگهبانان خوبی برای رازهای دیگران باشه. شاید اون راز همه حسی یک نفر در زندگیش باشه که ما با فاش کردنش همه ی هستیشو حراج میکنیم. شاید برای ما خیلی مهم نباشه، ولی برای صاحب اون راز همه چیزه. البته من که این چیزا را نمیدونم، شما که بزرگترید بگید. خاطر داریم اگه خنده داریم من و تورج خان عروس که شوخی جدی تو ما زبان. داغون رو داغون تر کردی، هی پیش رفتی. اینه ها، اینه پیش رفتی.
من نمیدونم. ها؟ شون دید در تو من چند بگم؟ من باور کن اگر 30 سال پیش عقل امروز داشت من گویدو بلش کنم. من والا این بانویی که شما میگید با این کمالات و اینا اگه ما میدونستیم خودمون زودتر میگرفتیم. هوا ابر مهم نیست، بزن بیرون دوباره، لذت ببر از هوا، بارون بذار بباره، حال دلت مهمه، بخند امید همینه، همیشه بعد تلخی یه اتفاق شیرینه. دستاتو وا کن، عشق و صدا کن، تغییر کن بسه، مثبت نگاه کن، نظر دنیا با تو بازی کنه، به دل تنگی تو را راضی کنه، هوا را عشق، خدا را عشق، امروز گذشت فردا را عشق، زندگی کلن همین یه باره، یه حس مثبت چاره یه کاره، قصه نداره، خوشبختی و حس کن، تکرار کن که همین طوره، قصه دیگه هیچ وقت نمیگه حالت چطوره، خوشبختی و حس کن، تکرار کن که همین طوره، قصه دیگه هیچ وقت نمیگه حالت چطوره. وقتی خواستی باید که رو پات دیگه واستی، شکی ندارم که میتونی، چرا دیگه دل نگرونی، را تو پیدا کنی بردی، اگه به ترسی کم آوردی، زندگی کلن همین یه باره، یه حس مثبت